که حالا صدای ما رو شما با خوبی میشنوید، چون همیشه من در این وقت برای شما سرخطی خبرهای مهم رو معرفی میکنم، خبرهایی که بعدی چند لحظه دیگر دقیق‌ترش بعد از 3 ساعت دیگر در پخش مستقیم برنامه خبری برای شما تقدیم کرده می شود و حالا یک جا با شما خواهیم دید که در دنیا و در تاجیکستان چی میگذرد. البته چون ما سحر برای شما در رابطه با سوختار در کلوب در بازار کلوب خبر داده بودیم و حالا خواهیم دید که در این سوختار دست دارد. خب طور ما برای شما گفته بودیم سوختار شب گذشته به عمل آمد و اکنون طبق حساب‌های پیشکی 10,000 خسارات در پی داشت و چون سوختارهای قبلی که در بازارهای تاجیکستان رخ داده اند این دفعه فرضیت دیگر است. مقامات گفتند که این سوختار برقصدانه بوده است. خب آتش سوزی در بازار مرکزی شهر کلوب با کی لازم بود ما در برنامه خبری تلاش میکنیم که با تفسیر برای شما در این باره صحبت کنیم و همچنین عکس و نوارهایی رو که از محل حادثه همکاران ما تا این لحظه برای ما فرستادند ما حتما پیشنهاد شما در یک گزارش خواهیم کرد. احتمالاً شروع از هفته آینده آنهایی که میخواهند از شرکت‌های موبیلی سیم کارت بخرند باید 250 سومانی پرداخت نمایند. چون این تصمیم با پیشنهاد وزارت کارهای داخلی صورت گرفته است و به حال مشتریان هنگام دسترس کردن سیم کارت ها مبلغ ناچیز پرداخت کرده همین مبلغ به توازن سیم کارت وارد میشد. اما حالا به گفته مصاحبان رادیو آزادی خراجات مشتریان علاقه موبیلی در تاجیکستان تا حد زیاد شده است که برای آدمان ارزانتر است که سیم کارت روسیه و یا قرقیزی رو خرید طریق رومینگ از آن استفاده کنند. گران کردن نرخ سیم کارت به خاطر چیست و پیامدش چی بوده میتواند موضوعی است که در برنامه امروز ما تحلیل میکنیم. یادی از بهاری چخسلواکیا رسو نیم عصر پیش در ماه август ارتش شوروی همراه با کشورهای لگری کمونیستی به جمهوری چخسلواکیا وارد شده روند اصلاحات دموکراتی را به واسطه تانک‌ها خاتمه بخشیدند. خاطره های شاهدان را در این باره در برنامه خبری پیشنهاد شما خواهیم کرد. جوان دختری میخواهد شرکت آلوچه تاکسی را به دادگاه بکشاند. آلوچه تاکسی سال گذشته تأسیس یافته یکی از شرکت‌های پیشصفی مسافرکشانی به شمار میرود. این جوان دختر میگوید اگر شرکت مذکور از استفاده عکس‌های او در تبلیغاتش دست نکشد بحث آنها تا به دادگاه خواهد کشید. به ادعای او شرکت آلوچه تاکسی برای استفاده عکس‌هایش از اون نه اجازت گرفته است و نه پول داده است. خود شرکت در پاسخ به این ادعا چی میگوید همراه با شما در گزارش خواهیم دید. پدر پشتی در ماند و یا چگونه پسر و کلین ها در نویه خراسان ولایت ختلان پدر بازنشسته اشان را همراه همسر نو و 2 فرزند خردسالش از خانه بیرون کردند. مقامات این عائله را به خاطر آنکه در کوچه نماند در مسجد دهه جای دادند. خب اگر فرصت رسید ما حتما گزارش رو در این زمینه برای شما در برنامه خبری پیشنهاد خواهیم کرد و اگر نه تفصیلات این موضوع رو شما میتونید در سایت ما www.azadi.org پیدا کنید و فراموش نکنید که همه شما رو من بعد از 3 ساعت دیگر در پخش مستقیم برنامه خبری رادیو آزادی منتظر میشوم و البته در شبکه‌های اجتماعی که ما اونجا صفحه داریم ثبت برنامه گذاشته خواهد شد.